رستا جان خوبی؟ بله. چی شده؟ کابوس دیدم وقتی خواب بودم. کابوس چی؟ خواب بود. چیز خاصی نیست. رستا جان من نگرانتم. داری خودتو از بین میبری. یکم هم به خودت فکر کن. کاری از دست ما بر نمیاد. اینقدر نگران نباش. دکترها هر چی بگن و لازم باشه من خودم انجام میدم. مگه نگفتی هنوز داره به تو فکر میکنه؟ تو به من گفتی رستو هر کاری کرده به خاطر عشق تو بوده. گفتی یا نه؟ رستو لج کرد با من، با تو، با خودش. دیگه اونی نیست که من و تو میشناختیمش. 3 سال تموم همه حرفاشو شنیدم. خشمشو، کیناشو، اتابک بر نمیگرده. بهش زنگ میزنم و ازش عذرخواهی میکنم. ازش میخوام که دوباره برگرده سر زندگیمون. مسئول نابودی زندگیت من نیستم. من اشتباه کردم بدون اینکه بدونم وارد زندگی یه آدم متأهل شدم. اگه میخواستم میتونستم این رابطه رو ادامه بدم. به همه اون چیزایی هم که گفتی میرسیدم. یه چیزی رو هم بدون، رابطه ما رو هوا و هوس نبوده. ما 2 آدم تنها بودیم که فقط زمان اشتباهی با هم آشنا شدیم. به خاطر کابوسه؟ چی؟ تو آتلیه حتی به زور نگاه میکردی. چی دیدی دیشب که اینقدر به همت ریخته؟ شبی که اومدی خواستگاریم بهت گفتم تا آخرام کابوس میبینم. بهت قول دادم که همه کابوساتو ازت بگیرم. پس میتونیم راجبش با هم حرف بزنیم. کی بود؟ نمیدونم. جواب میدادی؟ بعدا خودم میگیرمشون. قبل از آشنایی با رستو یه نفر عاشقم بود. امشب وقتی فهمیدم رستو برای همیشه رفته یاد اون افتادم. بهش بگم اگه منو نفرین کرده تمومش کنه، چون دیگه تحملشو ندارم. هیچ عاشق واقعی معشوقش رو نفرین نمیکنه. همه این سالا تو بودی؟ مشکل است بین من و تو، حک دل است که فاصله است بین من و تو. حتی اگر از دوریت این دل بمیرد، عاشق محال است که فراموشی بگیرد. من در خطرم، بیش بی بال و پرم، بیش جهان یعنی یک چرخش بی منی. من در خطرم، بیش بی بال و پرم، بیش جهان یعنی یک چرخش بی منی. حالا ببین نام من از نامت جدا شد، بیرحم من سهم من است و گریه ها شد. این خانه بعد از تو شده
دیوان خانه در من نمرده این جنون عاشقانه. من در خطرم بیش بی بال و پرم بیش جهان یعنی یک چرخش بی منی. من در خطرم بیش بی بال و پرم بیش جهان یعنی یک چرخش بی منی. من تقریبا همه این کتابا رو دارم. این همین جلدو داشتم ولی یادگاری دادم به آرش. ببخشید اون عکس شخصیه، اگه میشه نگاهش نکنی. تو هم نخوابیدی نه؟ هنوز چیزایی که شنیدم و باور نمی‌کنم. میتونم بفهمم چقدر سختی کشیدی. من همه این مدت عادت کردم که توی تنهاییام عاشقت بمونم. همین که تو الان حسمو میدونی خیلی خوبه. فقط خواهش میکنم به خاطر من قصه نخور، چون تحملشو ندارم. کاش میتونستم زمانو برگردونم به عقب. فرض کن که این کارو میکردی، چی رو تغییر میدادی؟ چی رو تغییر میدادم؟ میخوای چی کار کنی؟ منظورم از حالا به بعده. فعلا فقط به رفتن فکر میکنم. هرچی دورتر بهتر. میخوام گذشته رو با همه آدما و خاطراتش بذارم و برم. یعنی برای اینکه بتونم از اول شروع کنم چاره جزی ندارم. تو چی؟
حالا میخوام گذشته رو فراموش کنم ولی نمیتونم. هنوز یه چیزی درباره رستا هست که نمیتونم آروم باشم. همون سوالی که دیشب میخواستی بپرسی؟ چرا عروسی رو به هم زد؟ چرا رفت با مهران؟ با این کارهایی که رستا کرده دیگه بعید میدونم چیزایی هم که در مورد شب عروسی گفته راست باشه. خب دروغم که باشه ترجیح میدم بدونم. اینجوری راحت‌تر میتونم فراموشش کنم. رستا گفت مهران تهدید کرده اگر عروسی رو به هم نزنه هم خودشو بکشه هم تو رو. فقط به خاطر یه تهدید؟ این بیشتر شبیه توجیه نیست؟ منم همینطوری فکر میکنم. نگفتی میخوای چی کار کنی؟ نمیدونم. شاید منم رفتم. من دیگه اینجا چیزی ندارم. با من میای؟ چی؟ من و تو مثل همین ما 2 آدم که هیچی برای از دست دادن ندارم. چرا باید قصه کسایی رو بخوریم که هیچ وقت ما رو ندیدن؟ مطمئن این کارت برای انتقام گرفتن از رستا نیست؟ رستا دیگه حتی ارزش انتقام گرفتنم نداره. آره ولی فراموش کردنش هم راحت نیست. من این کارو قبلا کردم. بار اول که فراموشش کردم راحت نبود، ولی برای دومین بار سخت نیست. پرسیدی اگر برمیگشتم عقب چی رو تغییر میدادم؟ پیدات میکردم. اون وقت دیگه هیچ کدوم از این اتفاقا نمیافتاد. چرا الان که پیدات کردم همه چی رو جبران نکنم؟ پاسپورت تمراته؟ آره همراهه. الو آرش جان. الو سلام، خونه ای؟ چطور مگه؟ باید ببینمت، دارم میام اونجا. چیزی شده؟ باید حضوری بهت بگم. من الان خونه نیستم. کجایی پس؟ ببین من یه آدرس برات میفرستم، تو بیا اونجا. باشه میبینمت.
سلام. سلام. شما اینجا چیکار میکنید؟ دلم برات تنگ شده بود. من عجله داشتم میرفتم جایی آخه. زیاد وقتتو نمیگیرم. میدونستم دلت برام میسوزه و رام میدی. تا حالا هیچ وقت مادرتو با این حقارت ندیده بودی، اونم جلوی یه زن غریبه. خودم هم هیچ وقت همچین روزی رو نمیدیدم، وگرنه یه جور دیگه زندگی میکردم. به هر حال هر طوری که با هم زندگی میکردین پدرم حق نداشت همچین کاری باهاتون بکنه. میدونم که از مادرت ناامید شدی. میدونم سکوتم به خاطر کار اشتباه رابی کار درستی نبود. ولی میخوام باور کنی که هر کاری کردم برای خوشبختی تو بود. کاش میدونستین خوشبختی من کنار رستاست. اون وقت کار به اینجا نمیکشید. من واقعا تو این اتفاقات هیچ نقشی نداشتم. نقشی نداشتین؟ رابی رو از اون سر دنیا کشوندین و بردین اینجا. من رو با کلک بردین سر قرار رستو و اون پسره، فقط برای اینکه رستو رو از چشم بندازین و خرابش کنید. بس کنید دیگه، همه توجیه بود. من کار دارم، باید برم. قبول دارم از به هم خوردن عروسی خوشحال شدم، ولی رستا خودش زد زیر همه چی. من از نامزد قبلیشم خبر نداشتم. خواهرش گفت. خواهرش؟ آوا؟ من که اصلا اون پسر رو نمیشناختم. آوا همون روز به من زنگ زد و همه چی رو گفت خونواده‌شم هیچی نمیدونن. آوا داشت همه کار میکرد که من رستا به هم برسیم مامان. چرا باید همچین کاری بکنه؟ نمیدونم. من فقط خوشحال بودم و میخواستم چهره واقعی رستا رو به تو نشون بدم. نمیخواست چیزی بهت بگه، روش نمیشد. یعنی آوا حاضر بوده رستا رو بدنام کنه چون خجالت میکشیده به من بگه؟ خیلی مسخره است. اگه باور نمیکنی میتونم باش رو در رو کنم. قسمم داده بود که به هیچ کسی چی نگم، اما ترجیح میدم قسممو بشکنم تا اینکه دل بچه‌م از من سیاه بشه. میخوای چیکار کنی آرش؟ گفتی به شرط اینکه انتخابت رستا باشه میتونی جواب سوالاتو بدونی. میخوام بدونم. آره گفتم من جوابتون میدم. میخوام با خود رستا حرف بزنم. باشه ولی الان موقعش نیست. کی موقعشه؟ پس رستا کجاست؟ چرا رستا نیومد؟ مگه نگفتی هنوز عاشقمه؟ ببین آرش، من قبل از اینکه با رستا حرف بزنم باید با بابام حرف میزدم، چون مطمئن بودم که رستا رو حرف بابا حرف نمیزنه. اما خب با بابا زیر بار نرفت. چرا؟ بابا توی رابطه مخفیانه داره. تو از کجا فهمیدی پدرم اینجا قرار داره؟ گفتم که برای اثبات صداقتم هر کاری که لازم باشه انجام میدم. رفتم دم خونتون منتظر موندم، بچم تا اینجا دنبالشون اومدم، بعدم که با تو تماس گرفتم. نیومدم اینجا خودم رو توجیه کنم. اومدم که اگه میتونی منو ببخشی. ماما شما قضیه بابا رو میدونستی؟ نه تا اون روز. پس چطوری فهمیدی؟ یه پیام برام اومد، منم بابا تو دنبال کردم. کی پیام داده بود؟ نمیدونم. زنگم زدم ولی تو دسترس نبود. هر کی بود بهش مدیونم.
چون از حماقت نجاتم داد. تو نگفتی چرا میخواستی منو ببینی؟ هیچ. من فقط میخواستم بدونم که تو راجع به این موضوع با رستا حرف زدی که فهمیدم این اتفاق افتاده. بفرمایید. با کی کار دارید؟ با آقا نکیسا کار داشتم. آقا نکیسا امروز نیستش. شماره چیزی ازش نداری؟ شما؟ کار واجبش دارم. والا نمیتونم شمارهشو بهتون بدم. گفتم که کار واجبش دارم. فکر نمی‌کنم جواب بده. آخه رفته محضر عقدشه. نمیدونی کدوم محضر؟ تماست بهترین اتفاق امروزم بود.
اونم وقتی که فکر میکردم همه چی از دست دادم. بابت چیزی که دیدی متاسفم. دیگه اونقدر بزرگ شدم که قبل از درک هر چیزی قضاوت نکنم. فقط کاری که با مامان کردین قرار نبود باور کن اونجا باشه. نمیدونم چطوری فهمیده بود. من راستشو بخواین میخواستم ببینمتون که دلیل همین موضوع رو بفهمم. چی شد که شما اون روز اونجا رفتین؟ یه پیام به دستم رسید. چجوری؟ از یه شماره ناشناس؟ جز شما کی از این رابطه خبر داشت؟ شوهر سابق اون خانم که زندونیه و آوا. همه اینا زیر سر آواست. همش. چه نفعی آخه آوا میبره از این کار؟ آوا از اولش هم دنبال رسوندن من به رستا نبود. همه مدت میخواست وقت بکشه که رستا عقد کنه. مگه رستا عقد کرده؟ دیروز کاش زودتر میفهمیدم. خب آخه اون چه نفعی میبره از این کار؟ اگه میدونستم که اینجوری بازیچش نمیشدم. آخه آوا اون همه کار برای تو رستا کرد. یعنی آوا هم تو رو دوست داره؟ پس چرا تو این مدت هیچی ازش ندیده بودیم؟ چرا؟ فکر کنم من یه چیزایی ازش دیده بودم. اون کادوهای ناشناس توی گالری. حالا میخوای چی کار کنی باش؟ دست شروع میکنم. احتمالاً هر چی که تا الان گفته دروغ بوده. من میخوام بفهمم اصل ماجرا چیه. چطوری؟ نقطه ضعف داره و طریق نقطه ضعفش. اون اگه نقطه ضعف داشت که نمیتونست این همه مدت این همه آدم ها اینطوری فریب بده. نقطه ضعفش منم. میخوام فکر کنه که منو داره. همینجوری از زیر زبونش حرف میکشم. بعضی حرفا رو نمیشه به زنده ها زد، چون طاقت شنیدنشو ندارم. اگرم داشته باشن من روشو ندارم که تو چشاشون نگاه کنم بگم دخترم، پاره تنم، با زندگیتون چی کار کرده؟ تو جای من بودی چی کار میکردی؟ دخترمونه محسن. نمیتونم نابودیشو ببینم. کلی واسش آرزو داشتیم. یادته؟ میخواستیم عروس شدنشو ببینیم، نوه هامون دورمون باشن و بغلشون کنیم. ولی نمیتونم چشمم رو گناهش ببندم. نمیتونم به روی خودم نیارم و عادی به زندگیم ادامه بدم. دلم میخواد بزنم برم واسه همیشه. برم یه جایی که هیچکی پیدام نکنه تا از چشام همه چی رو بفهم. برم یه جایی گم میشم. کمکم کن محسن. هر وقت کم می آوردم تو آرومم میکردی. یه راهی پیش پام بذار، یه نشونه، یه چیزی که از این برزخ نجاتم بده.
آی جون سلام. باید باهاتون صحبت کنم. آرش جون معذرت میخوام، من الان اصلا نمیتونم. میفهمم ولی فقط شما میتونید کمکم کنید. از وضعیت خسروخان خبر دارم، همینطور رستا. مهم نیست، زیاد وقتتون رو نمیگیرم. فقط یه سوال دارم. چی میخوای بدونم؟ میدونم همه چی زیر سر آباست، همه چی. همه ما رو بازی داده فقط برای اینکه مثلا به من برسه. خیلی دیر شد، نتونستم جلو عقد رستا رو بگیرم. خب منم مجبور شدم همین بازی رو با آوا را بندازم، فقط برای اینکه به جواب سوالام برسم. اونم همه چی رو بهم گفته جز مهمترینش. چرا شب عروسی رست و همه چی رو به هم زد؟ وقتی مادرم گفت رفتیم پیشش فهمیدم از ماجرا بیخبری. فهمیدم میتونم بهتون اعتماد کنم. حالا میخوای با هوا چی کار کنی؟ من فقط به رستا و جواب سوالام فکر میکنم. همین. به چیز دیگه ای فکر نمی کنم. چرا رستا رفت سراغ مهران بعد ولش کرد؟ چرا الان به عقد کسی در اومده که به من میگفت مثل برادرمه؟ آدم با کسی ازدواج میکنه که مثل برادرشه؟ با دونستنش آروم نمیشی، به دردات اضافه میشه. من از خدا میخوام 1000 دفعه به دردام اضافه شه، ولی بدونم چه بلایی سر عشقم اومده. تو رو خدا به من بگید، من دارم دیوانه میشم. باشه. همش تقصیر من بود.
بین تو و عشقت چه اتفاق افتاد؟ عاشق یک کسی دیگه شد. عاشق یکی دیگه؟ چیکار کردی بعد تو؟ من عاشقش موندم. من نمیدونم اگه تو نبودی قرار بود برامون چه اتفاقی بیفته. یه جور انگار خدا تو رو برامون از آسمون فرست. کاش زودتر میفرستاد. همون وقت که شما احتیاج داشتین. آرش کجایی؟ آرش خیلی لوسی بیمزه. مرگ پدرش یه نصف از وجودشو گرفت. بی توجهی و افسردگی منم نصف دیگه شد. هیچ وقتم هیچ کس نتونست جای خالی عشق ما رو براش پر کنه تا اینکه تو رو دید. آرشون، تو خوب میدونی وقتی دل آدم از عشق پر میشه یعنی چی. آوا دلشو با عشق تو پر کرد. برای همینم وقتی ارتباط تو و رستو رو دید نتونست تحمل کنه. آوا بچه بدی نبود. یه دختر بچه معصوم بود مثل بقیه بچه. الانم هر کاری کرده حرف دلش بوده. تحمل نداشت تو رو از دست بده. اینا همه درست ولی جواب سوالای من نیست. نه نیست، ولی مهمه. میخوام آوا رو درک کنی. درک کردن اشخاص معنیش این نیست که بهشون حق بدیم. ولی اولین قدمه برای بخشیدن. آوا اگه متوجه بشه همه چی تموم شده خودشو میکشه. باید مطمئن بشه که ما بخشیدیمش. منم میخوام که آوا تنبیه بشه، ولی حقش مرگ نیست. آرش، میتونی ببخشیش. اگه رستا ببخشه منم میبخشم. قول میدم. حالا لطفا به من بگین که چرا رستا شب عروسی همه چی رو به هم زد.
هوا هر دفعه که بارون بشه جای خالی تو هی به رخ میکشه، دلم میشکنه میگم حقشه. کجا بودی؟ احساب ندارم، خورد و خوراک ندارم، این چه کاری بود؟ جواب بده. الان من بدورم جواب یه دنیا رو بدم. چرا؟ با تو هم رستا؟ چرا؟ یکم بوی عطر برام کافیه که دیوونشم باز بپرسم کیه. خرابت شدن واسم عادیه. ببین آرش، من آبروی تموم خاندانم بردم، آبروی خودم بردم. پس خوب میفهمم که دارم چی به تو میگم، خوب میفهمم که دارم چی کار میکنم. خواهش ازت میکنم جون هر کی دوست داری تو هم بفهم چی میگم. بفهم. دلت پیش کسی دیگه ایه؟ چه دل خونیه، حالم خراب تر از اون که بدونیه. چه دل خونیه، اونی که داره میگذره جوونیه. کجا تو گم شدی، کجا نشونیه. آرش اخون بابای من برو بیرون، بسته دیگه. چرا با هم حرف نزدی؟ چرا پشیمونی؟ چرا با هم صحبت نمی کنی؟ بگو چی شده؟ هی دوستم داری برو بدون هیچ حرفی، سوالی، جوابی، دادی، بدون هیچ کلامی برو از زندگیم، از این خونه. مگه نمیخوای ثابت کنی منو دوست داری؟ خب برو دیگه. صدای یه در صدا ماه برید، دلم واسه تو بدجوری پر کشید. کدوم جاده بود به تو میرسید؟ هوام ابریه، چشام خیس و نم، یه جوری آخه دل بریدی ازم. میدونی چیه؟ هنوز عاشقم. دوستش داری؟ برو آرش، اینجا پایین هست. برو. چه دل خونیه، حالم خراب تر از اون که بدونیه. چه دل خونیه، اونی که داره من از امشب فراموش میکنم که موجودی به نام رستا تو زندگی من بوده. حق با شما. رستا لیاقت من و خانواده سپنتارم. چه دل خونیه، تو حالی که باید عشق برسونیه. چه دل خونیه. قدیمی ها میگفتن وقتی عاشق شدی نه به چشمت اطمینان کن نه به گوشت، ببین دلت چی میگه. پس حرف دلشو گوش کرد که با احساسات من بازی کرد. حرف دلشو گوش کرد که منو تحقیر کرد، عین یه آشغال انداخت دور، حالام که رفته با یکی دیگه. خسرو خان، دختر شما لیاقت منو نداشت.
شده رستا؟ راجب این عکس توضیح میدم. نه نمیخواد توضیح بدی. برای چی توضیح بده؟ قبلا راجبش حرف زدیم با هم دیگه. دارم خفه میشم ناهید، میفهمی؟ دارم خفه میشم. با دست خودم زندگی دخترمو نابود کرد. اینجوری به رستایی هیچ کمکی نمی‌کنی جز اینکه داغ نبودن تو به بقیه قصه‌هاش اضافه کنی. اگه هنوز زنده فقط یه دلیل داره، پس جلومو نگیر. با خودم عهد کردم که پاک زندگی کنم. همه خوشی‌ها رو به خودم حروم کردم چون دنبال اون عشقی بودم که یه روز مادرم بهم گفت. ازت متنفرم. رستا درو وا کن. آرشه تو به این سر زدی؟ چیکار داری با تو؟ دارم از تو میگذرم تا نگذره آب از سر تو. میشکنم من تو خودم تا نشکنه بال و پر تو. زندگی هیچ وقت برای ما دوتا کاری نکرده. اون که واسه عشق بمیره که فدا کاری نکرده، کاری نکرده. تنهای تنم میخوان به بازم بشکن همه رو بازم میسازم، بازم میسازم. کوچه آخر بالامو بستن، من تو قفس و دورم نشستن. دل تنگ تمنه میشکنم پلا رو پشتم تا نترسم بر نگردم. هیچ جا دنبالم نگردین، من یه درد دور گردم. یه قدم مونده به دریا، ساحل و بارونه کردم. من همین حالا میرم که تو دلت نگیره بعدم. تنهای تنم میخوان به بازم بشکن همه رو بازم میسازم، بازم میسازم. بالامو بستن، من تو قفس و دورم نشستن. دل تنگ تمنه تنهای تنم میخوان به بازم بشکن همه رو بازم میسازم، بازم میسازم. تو
کوچه آخر، بالامو بستن من تو قفس، دورم نشستن دلتنگتم من، دلتنگتم